به وبینار یکجاسازی مجدد خانواده برای افغانها خوش آمدید. هدف از این جلسه ارائه اطلاعات اولیه در مورد یکجاسازی مجدد خانواده به شهروندان افغانستان می باشد. ما نمی توانیم به شما مشوره حقوقی ارائه کنیم یا به سوالات مشخص در مورد وضعیت شما یا خانواده شما پاسخ دهیم. این جلسه به عنوان جایگزینی برای مشوره حقوقی با یک وکیل مهاجرتی معتبر در نظر گرفته نشده است. ما می‌دانیم که یکجا شدن مجدد با خانواده در صدر جدول و در اولویت همگی قرار دارد. ما وضعیت شما را درک نموده و به شما ابراز همدردی می‌کنیم. دوری و جدا شدن از خانواده در هر حالش دردناک و دشوار است. حکومت ایالات متحده متعهد است که به شهروندان ایالات متحده و افغان‌هایی که در ایالات متحده زندگی می‌کنند کمک کند تا به اعضای خانواده‌شان که در افغانستان باقی ماندند یکجای گردند. گزینه‌ها بر مبنای شهروندی، وضعیت مهاجرت و نحوه ورود شخص به ایالات متحده میباشد. با وجودی که معلومات ارائه شده امروزی شاید مفید باشد، مگر این پروسه معمولاً سریع و آسان نمی باشد. من به مرور پروسه ها خواهم پرداخت. اگر شهروند ایالات متحده هستید، اگر مقیم دائمی قانونی هستید، اگر اقامت دائمی قانونی را از طریق برنامه ویزای مهاجرت خاص یا SIV برای افغانها به دست آورده اید، اگر پناهنده یا پناهجو هستید، اگر دارنده وضعیت پرول هستید و اطفال افغان بدون سرپرست. اگر شهروند ایالات متحده هستید، همسر، فرزندان مجرد زیر سن 21 سال و والدین شما ممکن است واجد شرایط مهاجرت فوری به ایالات متحده باشند. شهروندان ایالات متحده همچنان می توانند برای خواهر، برادر و فرزندان بالغ مجرد خویش درخواست نمایند که ممکن است بعد از دریافت ویزا مهاجرت کنند. شما می توانید روند درخواست ویزای مهاجرت برای اعضای خانواده خویش را با طی مراحل ذیل آغاز کنید. ارائه درخواست فرم I-130 یا درخواست برای خویشاوندان خارجی به اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS. اگر اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS درخواست را منظور کند، مرکز ملی ویزا یا نشنل ویزا سنتر با اعضای خانواده شما تماس خواهد گرفت تا برای ویزای مهاجرتی خویش درخواست بدهند. این که چقدر زود با آنها مصاحبه خواهد شد بستگی به نوعیت ویزای آنها دارد. مرکز ملی ویزا یا NVC ممکن است از شما بخواهد که مراحل بیشتری مانند خانه‌پوری فرم I-864 یا اقرارخط پشتیبانی را تکمیل کنید تا توانایی مالی خویش را برای حمایت از خانواده خویش نشان دهید. برای خواهر و برادر باید بدانید کسانی که در حال حاضر اقامت دائمی قانونی خویش را از این طریق دریافت می‌کنند قبلاً 15 سال انتظار کشیدند. اگر مقیم دائمی قانونی هستید، همسر، فرزندان مجرد زیر سن 21 سال و پسران و دختران مجرد بالغ شما ممکن است واجد شرایط مهاجرت به ایالات متحده باشند. شما می توانید روند درخواست ویزای مهاجرت برای اعضای خانواده خویش را با طی مراحل ذیل آغاز کنید. ارائه درخواست فرم I-130 درخواست برای خویشاوندان خارجی به اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS. اگر اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS درخواست را منظور کند، مرکز ملی ویزا یا NVC با اعضای خانواده شما تماس خواهد گرفت تا برای ویزای مهاجرتی خویش درخواست بدهند. اینکه چقدر زود با آنها مصاحبه خواهد شد بستگی به نوعیت ویزای آنها دارد. مرکز ملی ویزا یا NVC ممکن است از شما بخواهد که مراحل بیشتری مانند خانه‌پوری فرم I-864
یا اقرارخط پشتیبانی را تکمیل کنید تا توانایی مالی خیش را برای حمایت از خانواده خیش نشان دهید. شما می توانید با استفاده از کدهای QR یا QR codes با فرم I-130 یا درخواست برای خویشاوندان خارجی که در سمت چپ قرار دارد و فرم I-864 یا اقرارخط پشتیبانی که در سمت راست قرار دارد دسترسی پیدا کنید. اگر شما مقیم دائمی قانونی از طریق برنامه ویزه مهاجرت خاص یا Special Immigration Visa یا SIV برای افغانها هستید، همسر و فرزندان مجرد زیر سن 21 سال شما ممکن است واجد شرایط مهاجرت از طریق برنامه ویزه مهاجرت خاص یا SIV برای افغانها به ایالات متحده باشند. اگر همسر و فرزند مجرد زیر 21 سال خیش را در درخواستی اصلی ویزه مهاجرت خاص SIV خیش برای تایید رئیس مأموریت یا چیف آف میشن گنجانیده باشید، آنها ممکن است به عنوان اعضای خانواده کسی که دارنده ویزه مهاجرتی خاص SIV که بعداً با خانواده یکجا می‌گردند طی مراحل شوند. اگر قضیه یا کیس شما در مرکز ملی ویزا یا نشنل ویزا سنتر است، لطفاً با مرکز ملی ویزا یا NVC در تماس شده و انتقال کیس خیش را به نزدیکترین سفارت یا کنسولگری ایالات متحده که خانواده شما بتوانند به آنجا بروند درخواست نمایید. سفارت ایالات متحده در کابل فعالیت خیش را به تاریخ 31 اگست 2021 متوقف کرد. شما می توانید با ارائه درخواست به nvcsiv@state.gov کیس ویزای مهاجرتی خیش را در یکی از سفارت‌های ایالات متحده در خارج از افغانستان که ویزاهای مهاجرتی را طی مراحل می کند جهت طی مراحل ویزا انتقال دهید. اگر کیس قبلا به یکی از سفارت‌ها یا کنسولگری‌های ایالات متحده به جز از کابل منتقل شده باشد، لطفاً به وبسایت usembassy.gov مراجعه نموده و با همان سفارت یا کنسولگری در تماس شوید. اگر به عنوان دارنده ویزای مهاجرت خاص یا SIV وارد ایالات متحده شده اید و اگر قبل از ورود به ایالات متحده ازدواج نموده یا صاحب فرزند بوده اید، لطفاً با مرکز ملی ویزا یا NVC تماس گرفته و با آنها اطلاع دهید که مقیم دائمی هستید تا همسر یا فرزند شما بتوانند به ویزای مهاجرت درخواست دهند. اگر به عنوان دارنده ویزای مهاجرت خاص یا SIV وارد ایالات متحده نشده اید اما بعداً وضعیتتان به ویزای مهاجرت خاص تعدیل گردیده است یا اگر قبل از تعدیل به وضعیت ویزای مهاجرت خاص ازدواج کرده یا فرزند داشته اید، ممکن است همسر یا فرزند شما به کیس SIV شما به عنوان اعضای خانواده که بعداً با شما یک جای می شوند اضافه گردند و طی مراحل شوند. شما فرم I-824 درخواست برای عمل در مورد یک عریضه یا درخواست تایید شده را به اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS ارسال خواهید کرد. اگر اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS عریضه یا درخواست شما را منظور کند، مرکز ملی ویزا یا NVC با شما و اعضای خانواده شما جهت آغاز طی مراحل درخواست و پروسه SIV در تماس خواهند گردید. اگر شما ازدواج کرده اید یا فرزند شما پس از اینکه اقامت دائمی قانونی در ایالات متحده را دریافت کرده اید به دنیا آمده است، اعضای خانواده شما واجد شرایط پروسه اعضای خانواده که بعد از طریق SIV با شما یکجا می‌گردند نمی‌شوند. در عوض اگر مقیم دائمی قانونی هستید، بخش دوم را ببینید. اگر دارنده وضعیت پناهندگی یا پناهجویی هستید، همسر و فرزندان مجرد زیر سن 21 سال شما ممکن است واجد شرایط مهاجرت به ایالات متحده باشند. پروسه درخواست ویزه مهاجرت برای اعضای خانواده خویش را به طور سهل آغاز کنید. ارائه درخواست برای اعضای خانواده که بعداً با شما یکجا می‌گردند با تکمیل فرم I-730
یا درخواست بستگان پناهنده پناهجو با اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS. اگر بیش از 2 سال می شود که در ایالات متحده منحیث پناهنده پذیرفته شده اید یا بیش از 2 سال شده که به شما پناهندگی داده شده است، باید در بخش سوم فرم I 730 تقاضای معافیت از مهلت 2 ساله را نموده و توضیح دهید که چرا نتوانستید قبل از 2 سال تشکیل دوسیه دهید. اگر اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS درخواست را منظور کند، وزارت امور خارجه یا اداره خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده یا USCIS و اعضای خانواده شما برای ادامه درخواست اعضای خانواده که بعداً با شما یکجا می‌گردند جهت دریافت وضعیت پناهندگی یا پناهجویی تماس خواهند گرفت. اگر دارنده وضعیت پرول هستید، همسر و فرزندان زیر سن 21 سال شما ممکن است واجد شرایط مهاجرت به ایالات متحده باشند. در صورتی که شما به عنوان یک فرد دارای وضعیت پرول وارد ایالات متحده شده اید و تا هنوز در وضعیت پرول باقی مانده اید، یا شما با وضعیت پرول وارد ایالات متحده شده اید و متعاقباً وضعیت محافظت شده موقت یا Temporary Protected Status یا TPS به شما اعطا گردیده است، شما پروسه درخواست ویزه مهاجرت برای اعضای خانواده خود را به طور ذیل آغاز می کنید. تکمیل فرم DS4317 یا کمک به یکجاسازی مجدد خانواده برای افغان‌های دارنده پرول در ایالات متحده با وزارت امور خارجه. شما باید معلومات اجازه‌نامه کار، Employment Authorization Document یا EAD یا سایر اسناد خویش را وارد نموده و مدارک ارائه کنید که نشان دهنده رابطه شما با اعضای خانواده تان باشد، مانند کارت تولد و نکاح خط. این معلومات و معلوماتی که قبلا ارائه شده به زبانهای دری و پشتو در وبسایت وزارت امور خارجه ایالات متحده برای یکجاسازی مجدد خانواده برای افغانها در www.state.gov/afghanistan-family-reunification در دسترس می باشد. برای تمام کاتگوری هایی که مرور کردیم، شهروندان ایالات متحده، افراد مقیم قانونی دائمی، افراد مقیم قانونی دائمی که اقامتشان از طریق ویزه مهاجرت خاصی SIV به دست آوردند، پناهندگان و پناهجویان و افراد دارای وضعیت پرول، دولت ایالات متحده ممکن است بتواند برای همسر، فرزندان مجرد زیر سن 21 سال و والدین شما مساعدت خروج ارائه کند. بعد از اینکه مرکز ملی ویزا یا NVC به اعضای خانواده شما از آماده بودن و مرحله مصاحبه ویزه مهاجرت اطلاع دهد، وزارت امور خارجه با اعضای خانواده شما در مورد گزینه‌های خروج تماس خواهند گرفت. دولت ایالات متحده مصاحبه افغان‌هایی را که متقاضی ویزا می باشند در خارج از افغانستان انجام می دهد. اگر اعضای خانواده شما برای خروج از افغانستان نیاز به کمک داشته باشند، دولت ایالات متحده ممکن است بتواند به آنها در عزیمتشان کمک کند. اگر دولت ایالات متحده برای خروج کمک کند، اعضای خانواده شما باید دستورالعمل‌های آنها را دنبال نموده و پاسپورت‌های مدار اعتبار داشته باشند. مساعدت دولت ایالات متحده برای خروج از افغانستان تضمینی برای صدور ویزا نمی باشد. علاوه بر این، تصمیم برای صدور و یا رد ویزا باید توسط افسر قنصلی در جریان مصاحبه گرفته شود. شما نباید جهت همراهی اعضای خانواده خود به افغانستان سفر کنید، برای اینکه دولت ایالات متحده برای خروج اعضای خانواده شما از افغانستان کمک کند. حضور شما در افغانستان ضروری نیست. حضور شما در افغانستان مساعی ایالات متحده برای خروج اعضای خانواده شما را تسریع نمی بخشد. اطفال افغان بدون سرپرست کیها هستند؟ وزارت صحت و خدمات بشری ایالات
متحده مسئولیت نگهداری و مراقبت از هر کودک بدون سرپرست را دارد. وزارت صحت و خدمات بشری ایالات متحده اطفال بدون سرپرست را چنین تعریف می کند: کودکی که دارای وضعیت قانونی مهاجرتی در ایالات متحده نباشد، به سن 18 سالگی نرسیده باشد، دارای والدین یا قیمی که در ایالات متحده باشند نیست، یا والدین یا قیم او در ایالات متحده در دسترس نیست تا از او مراقبت و نگهداری کند. یک کودک افغان بدون سرپرست کودک بدون همراه است که از افغانستان از اگست 2021 بدین سو تخلیه شده است. تمام سوالات مربوط به ورود یا سفر والدین، سرپرست قانونی یا مراقبت کننده اولیه طفل افغان و خانواده آنها در ایالات متحده جهت یکجاسازی مجدد خانواده باید به وزارت امور خارجه یا Department of State و وزارت امنیت داخلی یا Department of Homeland Security راجع گردد. ارائه دهنده مراقبت از کودک بدون سرپرست با طفل افغان بدون سرپرست، والدینشان، سرپرست قانونی یا مراقبت کننده اصلیشان که تا هنوز در کشور خویش هستند کار میکند تا هویت همه بزرگسالان خانواده و مجرد زیر سن 21 سال را که واجد شرایط یکجاسازی مجدد بوده مشخص نماید. اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR مشخص می نماید که آیا یک رابطه واقعی بین کودک و والدین سرپرست قانونی یا مراقبت کننده اصلی وجود دارد یا خیر. اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR اطمینان حاصل می کند که مراقبت کننده اصلی معمولاً در مراقبت از کودک قابل اعتماد بوده و با کودک زندگی می کند یا زندگی کرده است. اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR نتایج بررسی های سوابق را که توسط مقامات ایالات متحده از جمله وزارت امنیت داخلی یا Department of Homeland Security یا سایر نهادها انجام شده را به دسترس می آورد. بر مبنای چنین بررسی ها اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR متقاعد می شود که مراقبت کننده رفتاری را انجام نداده است که خطر رفاهی برای کودک به همراه داشته باشد. اگر مراحل 1 تا 3 به رضایت اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR تکمیل شده باشد، اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR به ارائه دهنده مراقبت از کودک بدون سرپرست دستور می دهد که مراحل واگذاری طفل افغان بدون سرپرست را به والدین، سرپرست قانونی یا مراقبت کننده اصلی تکمیل کند. با منظور یکجاسازی مجدد امن و به موقع طفل افغان بدون سرپرست تحت مراقبت، اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR با وزارت امور خارجه یا Department of State و وزارت امنیت داخلی یا Department of Homeland Security در رابطه به سفر والدین، سرپرست قانونی یا مراقبت کننده اصلی به ایالات متحده هماهنگی خواهد کرد. انتقالات توسط وزارت امور خارجه یا Department of State که مسئولیت تمام تنظیمات مربوط به انتخاب افرادی که ممکن است انتقال شوند، بررسی مدارک، تایید پروازها و هماهنگی با ادارات مربوطه و سازمانهای غیر انتفاعی هماهنگ می شود. وزارت امور خارجه یا Department of State یک جا با اداره اسکان مجدد پناهندگان یا ORR برای جمع‌آوری اطلاعات در مورد خانواده ها و مراقبت کنندگان اصلی که باقی ماندند تلاش نموده، اما با همه کودکان در مورد جابجایی احتمالی تماس نگرفتند. تشکر از توجهتان و تشکر از اشتراکتان در این وبینار.